سرخط خبرها. رئیس جمهوری ایتالیا در گفتگو با رئیس جمهوری اشرف غنی: پیشرفت چشمگیر افغانستان ما را ترغیب می‌کند و حضور خود در افغانستان ادامه دهیم. به نظر بشار اسد، ترکیه چرا جنگنده روسی را هدف قرار داد؟ به نظر من سقوط این هواپیما نیت واقعی ترکیه و رجب طیب اردوغان را نشان داد. ترکیه از مداخله نظامی روسیه که وضعیت را در میدان جنگ تغییر داده شدیداً ناراحت است. درخواست دیدبان حقوق بشر از حکومت آمریکا از جورج بوش و 20 مقام سابق در مورد نقششان در شکنجه مظنونان تروریستی تحقیق شد. و موج عظیم عشق و ایمان جاری به سوی کربلا، حضور 20 میلیونی زائران از سراسر جهان برای عرض ارادت به سالار آزادگان جهان امام حسین علیه السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و ظهر بخیر به این بسته خبری خوش آمدید. میلیون ها زائر عراقی و خارجی به مناسبت اربعین شهادت امام حسین علیه السلام طی روزهای گذشته از شهر مقدس کربلا بازدید کردند. تدابیر شدید امنیتی در این شهر و اطراف آن به اجرا گذاشته شده. وزیر دفاع عراق نیز به منظور بررسی تدابیر و اوضاع امنیتی در کربلا امروز وارد این شهر شد. بر اساس گزارش دفتر نمایندگی سازمان ملل متحد در بغداد، 887 نفر در رویدادهای تروریستی و خشونت‌ها در عراق ظرف یک ماه گذشته کشته و بیش از 1230 تن زخمی شده‌اند. استفان دوجاریک، سخنگوی دبیرکل سازمان ملل، در یک کنفرانس خبری گفت نزدیک به 500 تن از قربانیان غیر نظامی بوده‌اند. یان کوبیش، فرستاده ویژه سازمان ملل در بغداد، هم درباره اوضاع امنیتی در این کشور گفته عراقی ها همچنان از حلقه پلید خشونت و ناامنی رنج میبرند. اما برغم ناامنی ها و تهدیدات تروریستی، عراق این روزها شاهد بزرگترین اجتماع انسانی و راهپیمایی های عظیم در این کشور است. بر اساس گزارش رسانه های عراقی و خارجی، میلیون ها زائر داخلی و خارجی در چند روز اخیر به مناسبت اربعین شهادت امام حسین علیه السلام وارد شهر مقدس کربلا شده اند. بعضی از این زائران فاصله 80 کیلومتری شهر نجف تا کربلا را پیاده طی کرده و به زیارت حرم مطهر امام حسین و سایر شهدای کربلا مشرف شده اند. مقام های عراقی بر پایه گرد همایی بزرگ اربعین و راهپیمایی ها به این مناسبت را پیروزی بزرگ دولت و نیروهای امنیتی این کشور بر تروریست ها می دانند. خالد عبیدی، وزیر دفاع عراق، هم امروز به منظور بررسی تدابیر و اوضاع امنیتی وارد شهر کربلا شد. فردا پنجشنبه روز اربعین یا چهلم شهادت امام حسین علیه السلام در عراق است و در این روز کربلا شاهد اوج حضور گسترده زائران داخلی و خارجی خواهد بود. برخی منابع خبری گزارش دادند تعداد زائران که امسال به مناسبت اربعین به کربلا آمدند بی سابقه است و منابع عراقی میگویند تا پایان مراسم اربعین تعداد زائران به حدود 20 میلیون نفر خواهد رسید. ایتالیا به حضور نظامی خود در افغانستان ادامه می دهد. سرجیو ماتارلا، رئیس جمهوری این کشور، با بیان این مطلب گفت پیشرفت چشمگیر افغانستان ما را ترغیب می کند که به حضور خود در این کشور ادامه دهیم. محمد اشرف غنی، رئیس جمهوری، در ادامه تور اروپاییش روز سه‌شنبه به ایتالیا رفت و با سرجی ماتارلا، رئیس جمهور، و شمار دیگر از مقامات این کشور دیدار کرد. در این دیدار آقای اشرف غنی خواستار واگذاری پایگاه های نظامی ائتلاف از جمله پایگاه نظامی هرات و بخش اقتصادی افغانستان شد. رئیس جمهوری گفت افغانستان در نظر دارد این قرارگاه نظامی را به مراکز اقتصادی منطقه مبدل سازد. و افزود هرچند تهدیدها در سطح منطقه و فراتر از آن متوجه هم است، اما نباید فرصت های موجود نیز به فراموشی سپرده شود. در این دیدار رئیس جمهوری ایتالیا هم با ابراز خرسندی از اشتراک ایتالیا در مأموریت حمایت قاطع در افغانستان گفته دلیل تداوم کمک ایتالیا پیشرفت‌های چشمگیر در زمینه‌های گوناگون از جمله حقوق بشر، زنان و حاکمیت قانون است
آقای ماتارلا افزود کشورش با آموزش قوای امنیتی و دفاعی افغانستان ادامه می‌دهد. آقای غنی در صحبت با نخست وزیر ایتالیا بر مبارزه مشترک علیه تروریسم تاکید کرد و گفت با توجه به تغییر شکل تروریسم، مبارزه با این پدیده نیز به یک برنامه نیاز دارد. آقای غنی پس از دیدار با مقام‌های ایتالیایی شام روز گذشته ایتالیا را به قصد آلمان ترک کرد. مجلس نمایندگان امروز قطعیه سال مالی 1393 را با اکثریت قریب به اتفاق آرا رد کرد. نمایندگان شفاف نبودن قطعیه، تخطی‌های قانونی و مشکلات تکنیکی در این قطعیه را از دلایل رد آن عنوان کردند. در این قطعیه از بودجه عادی 81% و از بودجه انکشافی تنها 46% آن مصرف شده که نسبت به سال مالی 92 11% کاهش را نشان می‌دهد. ریاست امنیت ملی از بازداشت شبکه 11 نفری مربوط به گروه جندالله در ولسوالی خان‌آباد ولایت قندوز خبر داد و گفته امنیت ملی این افراد در حال بازگیری از مردم محل بودند. مقدار زیادی مهمات و سلاح نیز از نزد افراد بازداشت شده به دست آمده. دوازده هزار سرباز ناتو یک سال دیگر در افغانستان میماند. ینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو در پایان نشست دیروز وزرای خارجه این پیمان در بروکسل گفت این نیروها همچنان ماموریت آموزشی دارند و در مورد ماموریت جنگی آنها گفتگو نشده. قرار بود این نیروها در آغاز سال 2016 افغانستان را ترک کنند. ناتو همچنین اعلام کرده که تلاش‌های تازه‌ای را برای فراهم آوری منابع مالی برای نیروهای امنیتی افغانستان تا سال 2020 آغاز می‌کند. دبیر کل ناتو گفت تلاش می‌شود تا پیش از نشست سران ناتو در ماه جنوری سال آینده پیشرفت‌ها در این زمینه به دست آید. ناتو همچنین در مورد ادامه حمایت از تلاش‌های صلح در افغانستان توافق کرده است. در نشست دیروز وزرای خارجه ناتو، صلاح الدین ربانی وزیر خارجه کشور نیز برنامه اصلاحی حکومت را در بخش‌های مختلف توضیح داد. در جریان درگیری و عملیات نیروهای امنیتی در ولایت فاریاب و بغلان، 5 نفر از جمله یک فرمانده طالبان کشته و 9 نفر دیگر زخمی شدند. جنرال سخیداد، فرمانده لوای اول قلوبه 209 شاهین در فاریاب، با اعلام این مطلب گفته در نتیجه این عملیات در ولسوالی پشتونکوت فاریاب 22 قریه از وجود طالبان پاکسازی شده. از سوی دیگر گوهرخان بابوری، ولسوال بغلان مرکزی گفته در پی درگیری طالبان و نیروهای امنیتی در این ولسوالی، ملا لاجور، یک فرمانده گروه طالبان کشته شده. مرحله مشوره‌دهی برای تدوین اصول اساسی سیاست خارجی کشور آغاز شد. وزارت امور خارجه گفته که برای برطرف کردن کاستی‌های احتمالی و بهبود پیشنویس اصول سیاست خارجی با نهادها و کارشناسان بحث و تبادل نظر می‌شود. صلاح الدین ربانی وزیر امور خارجه هنگام ارائه برنامه کاریش به مجلس نمایندگان در زمان گرفتن رای اعتماد وعده کرده بود که تدوین اصول اساسی سیاست خارجی افغانستان و فرستادن آن برای تصویب به مجلس نمایندگان از اولویت‌های کاریش خواهد بود. آقای ربانی پس از آغاز کارش در وزارت خارجه کمیسیون را بر ریاست حکمت خلیل کرزی معین سیاسی این وزارت تشکیل داد تا روی پیشنویس اصول سیاست خارجی کار کند. وزارت امور خارجه گفته این پیشنویس اکنون آماده شده، اما قبل از ارائه به مجلس مشوره های لازم را برای برطرف کردن کاستی های احتمالی و بهبود آن دریافت می کند. این وزارت اعلام کرده که قرار است با نهادها و کارشناسان درباره پیشنویس این مسوده بحث و تبادل نظر شود. روز گذشته اول نشست مشورتی در این زمینه با شماری از اعضای کمیسیون های روابط بین المللی مجلس نمایندگان و مجلس سنا در وزارت خارجه برگزار شد. افغانستان در چند دهه به این سو در سیاست خارجی فاقد اصول و خط مشی مشخصی بوده و این روند باعث شده تا کشور در اکثر تصمیم گیری های خود دچار مشکل شود. برای بررسی بیشتر اصول سیاست خارجی افغانستان، آقای محمد قاسم عرفانی، استاد علوم سیاسی دانشگاه در استودیو با ما هستند. آقای عرفانی، سلام بر شما و خوش آمدید. تشکر. استاد، وقتی میگویم اصول سیاست خارجی، چه موضوعاتی در زمینه مطرح میشه؟ به نام خدا، وقتی که از اصول سیاست خارجی صحبت میشه، اشاره به جهتگیری های کلان یک نظام سیاسی در محیط بین الملل هست که در تعامل با کشورهای منطقه و فرامنطقه‌ای تابع کدام یک از اصول هست.
به لحاظ تئوریک و نظری اصول سیاست خارجی از قبیل سیاست خارجی بی‌طرفی به عنوان یک اصل برای بسیار از کشورها شناخته شده است، مثل سوئیس در مقاطع مختلف جنگ‌های اول دوم جهانی، و کشور ما این رویکرد را به صورت اعلامی داشته از دوست محمد خان به این طرف همواره و حتی در دوران جنگ سرد هم افغانستان عضو جنبی شد همی تعهد بوده. سیاست خارج جهتگیری انزوا طلبی را هم ما شاهد هستیم. بعد از زاویه دیگه اصول سیاست خارجی بعضی کشورها تابع یک رویکرد واقعی گرایانه و عملیاتی هست، برخی کشورهای دیگه یک نوع رویکرد آرمان گرایانه را داره که در چارچوب رویکرد آرمان گرایانه چی بسا به سمت توسعه طلبی به پیش میره. بعضی کشورها در چارچوب اصل واقعی گرایی یا رویکرد واقعی گرایی نوع محافظه گرایی را در پیش میگیرن. اینا اشاره به مجموعه جهتگیری های کلانی داره که برای یک کشور تعریف شده با توجه به ظرفیت ها، امکانات و محدودیت هایی که در سطح بین المللی داره، که یک اصل کلانی را برای یک مدت طولانی برای خودشون تعریف میکنن و در او چارچوب تعامل خود با دیگر کشورهای دنیا را سامان میبخشن. تا کنون مجلس نمایندگان بارها خواسته که حکومت اصول سیاست خارجی افغانستان را به مجلس روان کنه تا مورد بررسی قرار بگیره، اما چنین کار نشده. به نظرتان موانع تدوین اصول سیاست خارجی افغانستان چی میتونه باشه؟ خب پیشتر اشاره کردم که افغانستان مشهور است به این که در طول بیش از یک قرن سیاست خارجی بی‌طرفی را داشته که از دور دوم دوست محمد خان اعلام شده، زمانی که ما در مجاورت دو تا امپراتوری بریتانیای کبیر و روسیه تزاری قرار داشتیم، و در زمان جنگ اول جهانی و جنگ دوم جهانی باز افغان‌ها سیاست بی‌طرفی را اعلام کردند. در دوران جنگ سرد هم ما عضو جنبش عدم تعهد بودیم، اما با تحولات چند دهه اخیر همه چیز به هم ریخته و در 15 سال گذشته انتظار می‌رفت که افغانستان یک سیاست خارجی مدون، اصول سیاست خارجی مدون را داشته باشد، راه بردهایش مشخص باشد، اما متاسفانه به دلایل چنین کار انجام نشده. من فکر میکنم بخشش ناشی از است که ما نه تنها در قسمت سیاست خارجی که در تمامی عرصه ها فاقد راه برد و استراتژی هستیم، و در این چارچوب کلانی که ما با فقدان راه برد و استراتژی مواجه هستیم، در عرصه سیاست خارجی نیز چنین چیزی وجود نداره و ساختار وجود نداره، بلکه کارگزاران هست که بیشتر تعیین کننده است. مسئله دیگه برمیگرده بر ای که چه کسایی استخدام میشه با عنوان یا گماشته میشه با عنوان وزیر خارجه و دیپلمات ها و مقامات دیگر، و اونا از چه میزان صلاحیت برخوردار هست. یکی از مشکلاتی که من فکر میکنم وجود داشته نوع اقتدارگرایی و اوتوریته فوق العاده ای است که رئیس جمهور در افغانستان داشته، و سیاست خارجی افغانستان همواره از بیانات و زبان رئیس جمهور افغانستان شنیده میشده، و اونم بدون مشوره و یک کمیته ای که راهنما باشد یا کدام اصول را مشخص کنه. رئیس جمهور کرزی معمولا سیاست خارجی افغانستان را خودش تصمیم می گرفت. حال در ارتباط با رئیس جمهور غنی هم یک چنین چیزی را ما می بینیم. اصلا وزارت، دستگاه وزارت خارجه ما در یک حاشیه است. دلیل ای که در حاشیه قرار داره باز بخشش برمیگرده به ای که در اونجا نیروهای متخصص، متعهد و آگاه و قاطعی در راستای سیاست خارجی وجود ندارن. خود ضعف پرسنل و نیرو در یک عرصه موجب میشه که اونا در حاشیه قرار بگیرن و ابتکار عمل از دستشان خارج بشه، و این مسائل روی هم رفته باعث شده که ما شاهد یک شخص محوری در دستگاه سیاست خارجی افغانستان باشیم، و اونم عمدتا رئیس جمهورا این محوریت را یا سکانداری کشتی را در دست داشتن و اجازه ندادن که یک ساختار شکل بگیره در افغانستان. چه موضوعات مهمی باید در اصول سیاست خارجی افغانستان مد نظر قرار بگیره؟ خب ببینید، سیاست خارجی به منظور از این تدوین میشه و تعقیب میشه که منافع ملی یک کشور در محیط بیرونی
تأمین میشه، به خاطر که هیچ کشور قادر نیست در دنیای جهانی شده و به هم مرتبط منافع ملی خود را در قلمرو داخلی تأمین کنه. نیازمند تعامل با دیگر است در سطح بین المللی، به خصوص کشورهای توسعه نیافته و معلول مثل افغانستان که گرفتاری های نیو اینا را هم داره، نیازمند است که از محیط بین المللی کمک بگیره. حال برای اینکه ما به منافع ملی خود در محیط بین المللی برسیم، نیازمند است که متغیرهایی را در نظر بگیریم که ظرفیت های داخلی ما، موقعیت جغرافیایی ما، سطح توسعه یک کشور و اهداف و مقاصد کشورهای دور و نزدیک که ما با اونها در تعامل هستیم، همه اینها نیاز است که در نظر گرفته شود. و از همه مهمتر چیزی که در اینجا ما با او مشکل داریم، تعریف منافع ملی افغانستان است. اینکه در قبال پاکستان و در قبال مسئله پشتونستان و بعضی مسائل دیگه ما چه سیاستی را اتخاذ کنیم، منافع ملی افغانستان چیست، در این قسمت ما شاهد یک تعریف جامعی که بازتاب دهنده دیدگاه مردم افغانستان باشد نیستیم و این موجب شده است که ما با یک چنین مشکل روبرو شویم. یعنی فاکتور موقعیت جغرافیایی، گستردگی قلمرو به دریا راه داریم یا نداریم، سطح دانش فنی ما چقدر است، میزان وابستگی های اقتصادی ما به کیست، به چی میزان است، کشورهایی که ما با اونها در تعامل هستیم چی خواسته ها و منافع دارن، اینا همه از اینا متغیرهایی است که باید در نظر گرفته شود تا ما بتانیم یک سیاست خارجی قابل قبول داشته باشیم. و در مجموع نظام بین الملل ای که چند قطبی است، تک قطبی است یا سلسله مراتبی است، این تاثیرگذار هست و نخبگان داخلی و کارگزاران ما که نقش هدایت و رهبری دستگار میگیره، همه اینا در کنار هم انتظار میره بهش توجه شود تا ما بتانیم شاهد یک خروجی قابل قبول از مدیریت سیاست خارجی باشیم. بله استاد، سپاسگزارم از حضور شما. ادامه خبرها. مداخله نظامی روسیه وضعیت جنگ در سوریه را تغییر داده. بشار اسد رئیس جمهوری سوریه با بیان این مطلب خواهان ادامه همکاری نظامی روسیه شده. آقای اسد همچنین درباره سقوط جنگنده روسی توسط ترکیه گفته این حادثه نشان داد که ترکیه از پیشرفت‌های اخیر در سوریه ناراحت است. بشار اسد در مصاحبه با یک شبکه تلویزیونی چک گفت حمایت نظامی روسیه در جنگ سوریه وضعیت را تغییر داده و این حمایت ها هر روز بیشتر می شود و جنگ با تروریسم ادامه خواهد یافت. و گزارش رویترز اسد گفت گروه های تروریستی در سوریه باید نابود شوند تا زمینه گفتگو و صلح در این کشور فراهم گردد. وی در مورد سرنگونی جنگنده روسی توسط ترکیه گفت ترکیه به دلیل ناراحتیش از پیشرفت ها در وضعیت جنگ در سوریه دست به این کار زده. به نظر من سقوط این هواپیما نیت واقعی ترکیه و رجب طیب اردوغان را نشان داد. ترکیه از مداخله نظامی روسیه که وضعیت را در میدان جنگ تغییر داده شدیداً ناراحت است. ناکامی اردوغان در سوریه و ناکامی تروریست ها به معنای مرگ سیاسی اردوغان است. لذا او برای سر کردن پیشرفت ها دست به هر کاری می زند. رئیس جمهوری سوریه در این مصاحبه گفت اگر گروه های شورشی دست از جنگ بردارن از پیگرد معاف خواهند شد. بشار اسد درباره گروه های مانند داعش اما گفت گروه های تروریستی اهداف، برنامه و ایدولوژی خود را دارند. آنان نمیگذارند روند سیاسی آغاز شود. این گروه ها باید نابود شوند. در رویداد دیگر حکومت سوریه و شورشیان در ولایت هومس توافق کردند که جنگ جویان شورشی از شهر هومس خارج شوند و آتش بس در این شهر برقرار گردد. روسیه و سایر اعضای شورای امنیت سازمان ملل برای قطع منابع مالی گروه‌های تروریستی از جمله داعش تلاش می‌کنند. ویتالی چورکین سفیر روسیه در سازمان ملل از آماده کردن پیشنویس قطعنامه‌ای در این باره خبر داد و گفت ما از اجرای قطعنامه 2199 درباره جلوگیری از تأمین مالی تروریست‌ها راضی نیستیم و تلاش می‌کنیم با اجرای بهتر این قطعنامه جلو فروش نفت توسط گروه داعش را بگیریم. سامنتا پاور نماینده آمریکا در سازمان ملل هم گفت در این باره با روسیه هم نظر است. دو سال است که راه ولسوالی گلستان ولایت فراه توسط مخالفین بسته شده. در این مدت حکومت نیز اقدامی در این زمینه انجام نداده. باشندگان این ولسوالی میگویند زندگی در گلستان سخت شده و تصمیم گرفتن از این ولسوالی بروند.
برخی از باشندگان گلستان در تماس با تلویزیون تمدن وضعیت در این ولسوالی را وخیم خوانده و میگویند بیشتر ساکنان ولسوالی گلستان در حال فرار هستند. به گفته آنها راه ولسوالی گلستان از دو سال به این طرف توسط مخالفین بسته شده و حکومت هیچ اقدامی برای تأمین امنیت این راه انجام نداده. آنان میگویند در حال حاضر بیشتر مواد غذایی و سوختی در گلستان کمیاب شده و قیمت ها به سرحد غیر قابل تحمل رسیده. محمد قاسم بلوسوال گلستان این گفته های باشندگان محلی را تایید می کند. او می گوید با آنکه بارها از این بابت به مقامات محلی و مرکز گزارش داده و خواهان اقدام حکومت در این زمینه شده، اما تا کنون هیچ اقدامی صورت نگرفته. با گفته بلوسوال گلستان مکاتب نیز در این بلوسوالی بسته است. بلوسوال گلستان مقام های فراه و همچنین مسئولان ارشد امنیتی را به دروغگویی متهم می کند. نعمت الله خلیل از مسئولان اردو در ولایت فراه نیز می گوید با آنکه بارها در مورد این مشکل به مقامات ارشد وزارت دفاع گزارش کرده، اما تا کنون اقدام خاصی صورت نگرفته. دولت وزیر سخنگوی وزارت دفاع ملی هم پاسخ روشنی در این زمینه نداد و گفت که این موضوع را با لوی درستیز نیروهای مسلح در میان می گذارد. دیدبان حقوق بشر از حکومت آمریکا خواسته از مقام‌های سابق آمریکا از جمله جورج بوش رئیس جمهور پیشین درباره نقش آنان در شکنجه زندانیان توسط ماموران CIA تحقیق کند. این سازمان حقوق بشری گفته شواهد زیادی مبنی بر دخالت شماری از مقام‌های پیشین در شکنجه زندانیان وجود دارد و حکومت اوباما باید پیش از پایان دوره فعلیش تحقیق را آغاز کند. یکی از کمیته‌های صنایع آمریکا در ماه دسامبر سال گذشته فاش کرد که CIA، اداره استخبارات مرکزی این کشور، در جریان بازجویی از مظنونان حوادث 11 سپتامبر سال 2001 قوانین را زیر پا گذاشته و زندانیان را به انواع مختلف شکنجه کرده. دیدبان حقوق بشر با اشاره به این گزارش سنا از حکومت آمریکا خواسته تا درباره نقش 21 تن از مقام‌های سابق در شکنجه زندانیان توسط CIA تحقیق کند. این سازمان حقوق بشری گفته علاوه بر گزارش صنایع آمریکا، سایر سازمان‌ها از جمله خود سازمان دیدبان حقوق بشر نیز شواهد در اختیار دارند که ایجاب می‌کند رئیس جمهور اوباما پیش از پایان دوره حکومتش تحقیقات در این باره را شروع کند. در قدم اول ما از حکومت رئیس جمهور اوباما می‌خواهیم که کار درست را انجام دهد. اگر آنها در این زمینه ناکام شوند، ما سایر دولت‌ها که پایبند به قانون هستند و تعهد کردند که با شکنجه مبارزه کنند، می‌خواهیم که در این زمینه اقدام کنند. جورج بوش رئیس جمهور پیشین و دیک چینی معاونش، جورج تنت رئیس سابق CIA، جان اشکروفت و کندولیزا رایس دادستان کل و مشاور پیشین امنیت ملی آمریکا متهمند که در شکنجه زندانیان نقش داشتند. بر اساس گزارش سازمان‌های دفاع از حقوق بشر، مأموران CIA انواع شکنجه و اذیت و آزار جسمی و روانی را بر مظنونان تروریستی در بازداشتگاه‌های این کشور اعمال کردند. حکومت آمریکا در سال 2009 برای اولین بار درباره اینکه CIA در بازجویی از زندانیان مرتکب جرم شده یا خیر تحقیقات را آغاز کرد. و در پایان نگاهی دوباره به سرخط خبرها. از همراهیتان با بسته خبری این ساعت سپاسگزارم. خدا نگهدار.